آگاهانه مقاومت کردن، تکلیف را فهمیدن و ایستادن، این کار امام حسن. امام حسن یکی از شجاعانه ترین اقدام ها رو برای انجام این تکلیف انجام داد. چرا؟ برای خاطر اینکه به همه ائمه فقط دشمنان بودند که طعن می‌زدند، اما پیچیدگی کار امام حسن و ظرافت اون موضع اون چنان بود که حتی دوستان او هم به او طعن می‌زدند، نمی‌دانستند و به او یا مذل المؤمنین می‌گفتند، اما صبر کرد. امام حسن بعد از حادثه متارکه جنگ بنا کرد تشکیلات‌دهی و سازماندهی، اون کاری که تا اون زمان انجام نشده بود، لزومی هم نداشت، امکانم نداشت. یک سازماندهی عظیم شیعی رو به وجود آوردن. این همون سازماندهیه که شما در کوفه، در مدینه، در یمن، در خراسان، در مناطق دوردست حتی نشانه های او رو میبینید زمان امام حسین. و بعد از ماجرای شهادت امام حسین همون سازماندهی بود که ماجرای توابین رو به وجود آورد، ماجرای مختار رو به وجود آورد، ماجراهای فراوانی رو در دنیای اسلام ایجاد کرد که تا آخرم نذاشت آب خوش از گلوی خلفای بنی امیه پایین بیاد. این تشکیلات زمان امام حسین بود که امام حسین وقتی شهید میشد میدونست که دنبال خودش یه تشکیلاتی رو داره باقی میگذاره که اینها پرچم رو بالا نگه خواهند داشت و نمیگذارن که قضیه لوث بشه و حقیقت مکتوم بمونه.